حضرت رسول کریم علیه السلام صدای کسانی را از دوزخ میشنوه که صدا میزنند که شفاعت چی شد؟ شفاعت رسول کریم. ما خو نماز خونده بودیم، روزه گرفته بودیم، فلان کرده بودیم، ما دوزخ چرا رفتیدیم؟ و با شفاعت پیامبر اکرم علیه السلام چه شد که رسول الله صلی الله علیه و سلم میده و طرف دوزخ برای امتای روی سیاه و گناهگارش. اما میفهمین که امتا کی است؟ اینا هیچ جرم دیگری ندارن جز پدرها و مادرها از اینا ناراض است. ای جوانا، غم جانتان بخورین، رسول خدا پشتیبانیتان کرده نمیتونه صلی الله علیه وسلم. دست دراز میکنه خداوند میگه دستت را جمع کو ای رسول کریم علیه السلام. اینا پدر آزارا و مادر آزارها هستند، فایده ای نمیکنه شفاعت شما یا رسول الله. و بازی پیغمبر چقدر مهربان است، صدقه ازی شویم بگوین صلی الله علیه وسلم. توی که میای به جنت و ابولیث سمرقندی سو بیاریس نوشته در تنبیه، میای و پیش پدر و مادر رسول علیه السلام عذر میکنه که ای پدر فلانی، ای مادرش، من پیغمبر اما گناهگاران هستم و پیغمبر شما هستم، اولادکایتان رو ببخشین که من شفاعتشان کنم از دوزخ بیرون شود.